انقلاب ما انفجار نور بود. این جمله خمینی از دهه 60 به یاد همه ماها هست. یکی از نقل قول‌های مهم نوستالژیکی که مربوط به دهه 60. انقلاب ما غیر از این که انفجار نور بود، انفجار موسیقایی هم داشت. انفجار گام مینور هم بود. ای عاشقان، ای عاشقان، امروز ماییم و شما افتاده در غرقاب این تا خود که داند آشنا. پروژه‌ای که میخوام ازش باهاتون حرف بزنم در واقع از اون وقتاییه که خود من اسیر نوستالژیک شدم. بعضی وقتا در زندگی تنفر داری از گذشته گرایی و بعضی وقتا هم به سمتش گرایش داری. گام مینور برای خود من شخصا از زمانی شروع شد که دقت کردم به اینکه از حدود 85% 90% کل کارهایی که در زندگی من انجام دادم مشخصا در یک گامن یا در متعلقات اون گام که بهش در ایرانی میگیم آواز اصفهان یا دستگاه همایون یا گوشه‌هایی از دستگاه نوا و بخشایی از شور و کل اینها در یک قالب فضای ملانکولیک مینور جای میگیره. وقتی به موسیقی‌های دهه 60 فکر کنیم و به یادشون بیاریم، بیشتر اونها از کارتون‌ها، از تیتراژ کارتون پینوکیو تا آواز آهنگران تا دعای افطار تا خیلی از موسیقی‌های سریال‌ها، سلطان شبان، ابن سینا، سربه‌داران، همه اینها به یه شکلی در گام مینورن. مثل این که حکومت مستقر که فعلا سرنوشت ازلی ابدی همه ماها شده، به طرز هوشمندانه و موزیانه‌ای از ملانکولی گام مینور در جهت ایدئولوژی خودش که ایدئولوژی شیعه بوده استفاده کرده. یعنی هنوز که هنوزه ما وقتی به موسیقی‌ها فکر می‌کنیم، محتواش ما رو اذیت میکنه ولی خود ملودی یا فرم موسیقی دلبری میکنه. بدیهیه که از این سریالایی هم که حرف میزنیم خیلی از اون شعارها، مضمونها، قصه ها دیگه الان آبکی شدن و دیگه در واقع به درد دفن شدن در تاریخ میخورن، اما موسیقی اون سریال ها یا خیلی از اون ملودی هایی که ما میشناسیم هنوز پابرجا هستن و خیلی هاشم قطعا به یاد همه ماها هست هنوز، به ویژه متولدین دهه 50 و دهه 60. یک ابر خسته سر، یک ابر پرزباران. سال 2009 بعد از اینکه جنبش سبز اتفاق افتاد، این ایده در ذهن من شکل گرفت که چطوری میشه تاریخ رو توی یک قالب یه ساعت و ربع که در واقع به اندازه پکیج CD هست ارائه داد. به ویژه با اینکه من فکر میکردم خب این توانایی هایی که وجود داره یا بالاخره انواع اقسام بازی های صوتی که من با حنجرم میکنم، اینا رو بشه در خدمت یک روایت بزرگ قرار داد، یه روایتی که بتونه یه بخشی از تاریخ رو به صورت صوت ارائه بده، اجرا کنه و وقتی که شنونده اونو میشنوه در طی 60-70 دقیقه به یک سفر صوتی بره برای یک بخشی از تاریخ. ولی نمیدونستم موسیقی رو بعد چطوری جمع کرد. 2-3 سال بعدش که آمریکا اومده بودم در دانشگاه استنفورد، دوست نازنینم دکتر صابری به من گفت که یکی از دانشجوهاش در مقطع PhD یه ماشین جستجو ابداع کرده به عنوان تز پایان نامه‌اش، یک وبسایتی تقریبا به اصطلاح میگن اوپن سورس، یعنی مثل ویکی‌پدیا، مثل بالاترین، که در واقع خود کاربران میتونن به محتواش اضافه کنن. از من ایده خواست که چه چیزی رو جمع کنیم و منم همینو گفتم بیایم صداهای دهه 60 رو جمع کنیم یا صداهای اول انقلاب. نتیجه حیرت انگیز بود. در کمتر از 3-4 ماه بیش از 6-7 هزار فایل صوتی توسط انواع اقسام مردم مختلف جمع‌آوری شد. یه وبسایتی تأسیس شد به اسم Sounds of My Childhood یا صداهای کودکی من، که اون زمان یادم رادیو فردا یه گزارش کوتاهی روش رفت و این وبسایت بود تا بعد از اینکه اون پایان‌نامه دفاع شد و بعد چون نگهداری وبسایت هزینه داشت در صورت تعطیل شد، ولی فایل ها در اختیار اون دوستان و خود بنده قرار گرفت و این گذشت تا حدود 7-8 سال بعدش. قبل از کووید اواخر سال 2019 دوباره دکتر صابری به من گفت که حالا بیام روی اونها یه کاری بکنیم. رفتیم نشستیم با یک تیمی و از اون 6000 تا فایل 300 تاشو گلچین کردیم. از اون 300 تا حدود 200 تاش تقریبا به صورت یک ایده کانسپچوال ارائه شدن، یعنی جوری که احساس می‌کردیم میشه اینا رو در قالب یک قصه صوتی جای داد. در طی حدود 1-2 ماه اینا ادیت شد، یه ورژن حدود 60 دقیقه 64-65 دقیقه وجود داشت و همون زمان در دانشگاه استنفورد یک اجرای خصوصی، یک شب اجرای خصوصی رفتیم
و دوستان کمک کردن و یه سری تصاویری هم از تصاویر بارها دیده شده که تصاویری که از دهه 60 و از انقلاب و جنگ و اینها بودن و روی یوتیوب یا جاهای دیگه اویلیبل بود توی اجرا پراجکت شد. و بعدش کووید اومد و پروژه های دیگه و خیلی از قصه ها هم دیگه به سر هممون اومد و شما هم در جریانش هستید، ماجراهای ایران و غیره. و دوباره بعد از ماجرای مهسا من به این فکر کردم که شاید وقتش باشه که دیگه از خیر این کار بگذریم، یعنی یه جوری بتونیم این کار رو در واقع از دغدغه‌اش آزاد بشیم. رفتم سراغش، ولی خب تیم عوض شده بود و من دوباره در ترکیه با یه تیم جدید کل اون موسیقی ها رو دوباره اجرا کردیم. حالا ایده‌ای که پشت اجرا بود 2-3 تا چیز بود. یکی این که به سراغ آرشیو ها نریم، یعنی حدود 85% این کار دوباره اجرا شده، از صدای آهنگران تا صدای سریال تا صدای کارتون قلی یا بابا علی روی الاغ سوارن، همه اینا دوباره با ارکستر و با صدای خواننده دوباره اجرا شده. یا مثلا تصنیف یه تکه اب بودیم، یا بازسازی صدای جادویی و زیبای حسام الدین سراج اگر تونسته باشم از پسش بر بیام، یا یک کار خیلی قدیمی بود اوایل انقلاب گفت الله اکبر لا اله الا الله یه همچین چیزه. تمام اینا جالبه که در گام مینور هستن. ابن سیرین اگر خواب ما را پیش از این تایم تعبیر کرده است، من کماکان پی این جوابم وقت خوابش چه کسی کرده است. خب بس یکیش این بود که ما همه اینا رو دوباره اجرا کنیم و آرشیو نذاریم، اما خب یه بخشایی هم باید آرشیو بود، مثل حدود 10% کار آرشیو، مثلا خاطره عمومی که همه ما بلا استثنا داریم از دکلمه‌های مرحوم خسرو شکیبایی. یه تیکه کوتاهی از اون در کار هست ولی طبعا باید خودش می بود، چون که از لحاظ هنری صحیح نیست که بخوای اون رو دوباره تقلید بکنی و اصلا شدنی نیست. و نکته دومی که وجود داشت این بود که به سراغ نوستالژیایی بریم که دست نخورده باشن، کمتر شنیده شده باشن، مثل خونه مادر بزرگه یا محمد نبودی ببینی، یا موسیقی بچه‌های آلپ که ما سالها فکر می‌کردیم ژاپنی‌ها ساختن ولی بعدها فهمیدیم که این موسیقی رو استاد انتظامی ساخته و اون سنتور زیبایی که روی کارتون میومد اینا نیست، چون اینا چیزایی که زیاد ما از یادآوریشون کردیم در این سالها. قرار بخش‌هایی باشن در معیار انتخاب من این که ببرن هر آدمی بارها در طی شنیدن این 70 دقیقه سورپرایز بشه، بگه اینم بود، اینو یادم رفته بود. این یک موضوع. و موضوع سوم همینه که بی‌طرف باشه. در واقع اصل ایده اینه که ما بگیم غریزه لذت بردن از هنر، از موسیقی فراتر از هر ایدئولوژی ممکنه، چون ایدئولوژی خوب و بد داره و زبانمنده، جاشه بده یه چیز دیگه، یا یه زبانی خوبه بعدن بد میشه، اما ملودی دیگه ملودیه تا ابد. بعضی از ملودی‌های جناب کویتی پور یاران چه غریبانه، حتی ممکنه ما با هدف اون جنگ یا با اتفاقاتی که افتاده از بیگانه باشیم یا اصلا قبول نداشته باشیم، ولی موسیقی که در رسای یه سری یار رفته هست قطعا تا ابد مقدس و زیبا باقی میمونه. پس این بی‌طرفی هدف بنده بوده تو این پروژه، یعنی اینکه بین فرم که موسیقیه و ما بهش عشق می‌ورزیم و محتوا که همون تاریخ واقعیه که ما ازش متنفریم، بین اینا بشه مخاطب رو در طی اون 70-80 دقیقه سرگردان نگه داشت. بعد ایده تصویری اومد. این که ما فکر کردیم، اول با دوستان فکر این بودیم که یک فیلمنامه بر اساس اون 75 دقیقه نوشته بشه، ولی خب فیلمنامه خیلی هزینه داره، کلا ساختن فیلم سینمایی چند صد هزار دلار هزینه میخواد، حتی فیلم مستقل. و من ترجیح دادم که از صرافت اون بگذرم و کار رو زودتر اجرایی کنیم. خوشبختانه یکی از دوستان عزیزم آقای احمدی مطلق بعد از شنیدن این ایده یه سری فایل تصویری اوریجینال و دیده نشده از جنگ، از زندگی مردم، از بمبارون، از تصاویر روستاها، جهاد سازندگی، جاده ها و غیره در اختیار من گذاشتن. خوشبختانه ما الان یه متریال تصویری داریم که فقط نیاز به ادیت داره، اما برای ادیت اون 75 دقیقه رو باید کوتاه‌تر بکنیم. چرا؟ برای که برای اجرا مناسب باشه، یعنی در واقع یه چیزی حدود 45 دقیقه تا 50 دقیقه باشه که بشه برای یک بخش از کنسرت ها اون فیلم های ادیت شده پراجکت بشن و موسیقی توسط بنده اجرا بشه.
اما این پکیج الان آماده است و آماده اجراست. نمیتونم بگم بزرگترین آرزوی منه برای که به ارائه بشه، چون که یادم من 2-3 بار در مصاحبه ها در پابلیک از آرزوهام حرف زدم. مثلا یکیشون یه ایده اپرا بود بر اساس عاشورا که در یه مصاحبه گفتم. ولی خب چون که زمان میگذره و موهای ما در این موسیقی میریزه و آدم کم کم رضایت میده به داشته‌هاش و میتونه از سر خیلی از آرزوهاش بگذره. اما ارائه دادن این کار علاوه بر این که میتونه یه سند تاریخی صوتی باشه، به طور کلی اون پکیجی که قراره بیاد بیرون، گمان میکنم نسبت به تولید چون این پکیج چندان هزینه نداره. اینجوری که برآورد کردیم یه چیز حدود $25,000 تا $35,000 لازمه برای اینکه این اقلام در یک پکیج منتشر بشه. یه CD 75 دقیقه‌ای، یه DVD که در واقع همون موسیقی ورژن کوتاه‌ترش همراه با تصویر، در واقع یه چیزی مثل موزیک ویدئوی بلند، یه چیزی مثل دوال ولی خب 45-50 دقیقه‌ای، و یه کتابچه که یه گروه نویسنده تمام قصه های غیر رسمی اون سالها رو از سال 57 تا حدود 71-72 نوشتن و یک کتابچه‌ای با اون CD قراره بیاد بیرون. غیر از این، از اون 6000 فایل ما حدود 300-400 قطعه و فایل جداگونه هم گذاشتیم در 2 تا CD که حالا به صورت یک فلش مموری میتونه ارائه بشه به عنوان بونوس، به عنوان اشانتیون این کار. یعنی مثل این که ما با یک سری فایلی که در اختیارمون بوده یک پروژه رو ساختیم، حالا داریم به اندازه همون فایل رو در اختیار شما میذاریم که اگر هر کسی دلش خواست بره با اون فایل‌ها یه پروژه مشابه یا هر کار دیگه‌ای بکنه. ارائه دادن این پکیج چون که عرض کردم بین 25 تا $35,000 هزینه داره و امیدوارم که بتونم به این آرزوی موسیقیم هم برسم بعد از انتشار این کار، به خاطر اینکه از آرزو چشم پوشیدن خیلی کار سختی نیست، اما حقیقت اینه که من فکر میکنم این یه سند صوتیه که لازمه بمونه، چرا که ما هر آن چیزی که هستیم موجودیت ما، چنان که تمام غذاهایی که خوردیم شده ما، تمام کتابایی که خوندیم شده ما، فیلمایی که دیدیم شده ما، بلاهایی که سرمون اومده شده ما، غمهامون، شادیامون هستی ما رو ساخته. من فکر میکنم صوت هم بخشی از هستی ماست. هر آن چیزی که شنیدیم شده ما و این قراره در واقع سندی برای ارائه بخشی از اون شنیده ها باشه. انقلاب ما انفجار نور فقط نبود، انفجار گام مینور هم بود. برای اینه که اسم این پروژه با در واقع تلفیق طنزآمیزی از اون گفته خمینی هست، مینور. مخلصی.